آقا من بالاخره خسته شدم از این پینگ بالایی که میگرفتم. رفتم تحقیق کردم، گفتم که چیکار کنم بتونم پینگمو خوب کنم. دیدم که ما رو تو سرورهای مختلف میندازه بازی. بعضی موقع ما رو تو آمریکا میندازه، بعضی موقع ما رو تو برزیل میندازه، بعضی موقع تو اروپا میندازه، بعضی موقع هم امارات. و امارات بهترین پینگو داره. وقتی من پینگ 80 میگیرم تو اماراتم. و مثلا آمریکا پینگش 200 و خیلی بالاست برای بازی و رجیسترش هم خیلی پایین. ولی خبر خوب اینه که من راه حلش رو پیدا کردم که فقط روی سرور امارات بیایم و پینگ پایین لذت ببریم. و الان پینگمو ببینین، پینگ من 62 چون روی سرور امارات میافتم همیشه. بیاد راه حلش رو بهتون یاد بدم. پوشه داکیومنت رو باز بکنین، پوشه مای گیمز رو باز بکنین، پوشه رمبو استیکس، پوشه بعدی هم وارد بشین. یه دونه گزینه داره ببینن گیم ستینگز، اونو باز بکنین که به صورت نوتپده. بیاد پایین نوشته دیتا سندر هینتس، اونو ببینه جلوش دیفالت یعنی هر کدوم که پیش‌فرض خودش انتخاب بکنه. و میتونیم اینجا ببینیم سرورها رو که براتون گذاشته. UAE نورس یعنی امارات شمال. ما این چیزی که هست رو کپی میکنیم و به جای دیفالت میذاریم. وقتی شما اینو جایگذاری بکنید سیوش و بکنید حتما و بازیتون رو اجرا بکنید و امیدوارم که لذت ببرید. دوستان این اولین ویدیو منه. اگه دوست داشتین لایک کنید، کامنت بزنید و برای دوستاتون شیر بکنید که بتونید از پینگ بالا نجاتشون بدید و رنک آپ بکنید و لذت ببرید از بازیتون. همینجوریش بازی کردن تو ایران خیلی سخته و متاسفانه خیلی اذیت میشیم. ولی خب بعد خودمون هوای خودمون رو داشته باشیم.